از این بیشتر در مورد شهید استاد برهان الدین ربانی پای صحبت های فرهنگیان گرامی زیل محترم سید اسحاق دلجو حسینی وزیر پیشین اطلاعات و فرهنگ دولت اسلامی افغانستان محترم محمد داوود قیومی شارژ دافیر و سرپرست قبلی سفارت افغانستان در کانادا محترم عبدالله انس یکی از دوستان و ارادتمندان استاد برهان الدین ربانی و محترم دکتر نقیب الله رسولی اتشه فرهنگی پیشین سفارت افغانستان در امارات متحده عربی می نشینیم و از آن حظ می بریم. اجازه دهید از شما آغاز کنم. جناب سید اسحاق دلجو حسینی وزیر قبلی اطلاعات و فرهنگ دولت اسلامی افغانستان تحت ریاست شهید استاد برهان الدین ربانی رئیس جمهور فقید. شما بفرمایید جناب وزیر صاحب گرامی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی نبینا محمد و آله و اصحاب اجمعین. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علیه. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. آیه مبارکه 23 سوره احزاب. از میان مؤمنین مؤمنین آزاد مردانی هستند که بر آنچه با خداوند پیمان بسته بودند صداقت ورزیدند. پس بعضی از آنها عهد خیش را به فرجام رساندن و برخی در انتظارن و این جان بازان در تغییر عهد و پیمان با خداوند هیچ تغییر و تبدیلی نکردن. سوره احزاب آیه 23. حضار گرامی، سپاسگزاریم از جناب انجینر صیب حمید و از برگزاری چنین محافل با ارزش و معنوی و مناسبت های مختلف و درود فراوان بر وای طیبه شهدای گلگون کفن ملت ما و جامعه ما و همه جوامع اسلامی و خصوصا دعا و درود و تحیت بر روان ملکوتی و بزرگ استاد شهید صلح استاد ربانی یقینا شهادت را کم داشت. استاد ربانی در تمامی خصائل و خصوصیت های یک رهبر بزرگ در جهان اسلام ظهور کرده بود. عالم دین، سیاستمدار پخته و درست، رهبر منصف، برخوردار از حلم و درایت و مدیریت کافی و بالاخره از ثبات و پایداری. به قول شاعر، آنچه خوبان همه دارند تو تنها داری. ما در نخست سپاسگزاری میکنیم از جناب انجینر صیب که بیوگرافی مبسوطی که بر نقطه های برجسته و لازم زندگی پرنشیب و فراز و استاد ربانی تاکید کرده بود همه ما را متوجه ساختن و با استفاده از این بیانات میشه در ابعاد از تاریخ مبارزات مخصوصا از تاریخ درس و تعلیمی که استاد ربانی داشته یادآوری کرد. البته طوری که اینها گفتن و همه میدونیم استاد در سال 1345 شامل دانشگاه ازهر شد. بعد از طی مراحل ابتدایی و لازم و ضمناً استاد بودن در فاکولته شریعت در دانشگاه کابل و استاد در این دوره ماسترا توانست که به خوبی از عهده آن بیرون بیاید و ماسترای خود در رشته فلسفه اسلامی به دست آورد و در دوره دکترا در همون دانشگاه ازهر ثبت نام نمود و به کار رساله
دکترای خود تحت عنوان مولانا نوردین عبدالرحمن جامی و جنبه های علمی و فلسفی وی آغازی به کار کرد. استاد سپس رهسپار کابل شد و در دانشکده شرعیات به دانشگاه کابل دوباره به تدریس علوم اسلامی پرداخت. طبیعتاً در این دوران استاد برای اخذ ماسترای خود در مصر و در ازهر تحصیل کرده بودن، در مصر جنبش های اسلامی با تجربه و قوی مانند اخوان المسلمین و امثال اینها بودن که از حوصله بحث بیرونه و اینها چون استاد از ابتدا نشان داده بود که نمیتوانه در برابر اوضاع نابسامان و در برابر ظلم و ستم و بالاخره عقب ماندگی بسیار بسیار مرگبار سکوت کنه و میدانست که باید به میدان مبارزه آمد و به دعوت پرداخت. استاد در این دوره، یعنی در دوره بازگشت از مصر و به دست آوردن سند ماسترا، با افکار تازه و جدید و با افکار لازم خودش آماده کرده بود و با جمعی از برادران که دعوت شده بودن و اونها هم بعضی از آنها هم در مصر تحصیل کرده بودن، به اهمیت تشکیلات بیشتر تاکید کرد و متوجه بود که هیچ جمعی و هیچ جمع مبارزه بدون ایجاد تشکیلات و در یک چوکات معین و سلسله مراتب امکان نداره به اهداف خودش برسه و انسان با چنین افکار واقعا پخته و درست به میدان آمد. استاد نظریات خود در عرصه دین و سیاست آغاز کرد که واقعا خودشم در آخر یکی از شخصیت های بی‌بدیل و بزرگوار جهان اسلام بود. استادش در برابر افکار ملحدانه و وارداتی بیرونی تکیه کرد در افکار انقلابی و اصلاح گرانه اسلامی در جامعه. البته اصلاح رو به خاطر این یادآوری کردم که استفاده از این اصطلاح مدت هاست که در بین حلقات محققان و آگاهان و بالاخره تحقیقگران زیاد کاربرد داره، اما عده‌ای فکر میکنند که عیاذ بالله قرآن را باید اصلاح کرد، در حالی که اصلاح به معنی ایست که آنچه خرافات است و آنچه مسائل بیرونی است و آنچه در جوامع اسلامی از بیرون وارد شده و خودش به اصطلاح در حدود اسلام وارد کرده باید پاکسازی بشه، یعنی این که دعوت به توحید خالص صورت بگیره و ابعاد شرک از عقیده اسلامی برداشته بشه. اسلام در نظر عده‌ای که معتقد به خرافاتن، بدور از سیاست، بدور از دیانت، بدور از اجتماعی بودن و دین منزوی و گوشه‌گیر و یا به دست عده‌ای که استفاده های آنچنانی میکنن و از دین دکان باز میکنن قرار نگیره. اسلام میتوانه که تحولات عظیمی در اجتماع ایجاد کنه و تحولات اجتماعی همیشه توسط دین ایجاد شده. به این افکار بودن. یک اشاره مختصری بنده در خدمت تان آوردم که از افکار استاد و از نوشته های استاد هم میتونه مطالب عمدتر و اساسی تری را استنباط کنه. به این مفهومه حالا هم این کیفیته، به معنی این است که اسلام کم داره، کمبود داره، عیاذ بالله در اسلام چیزایی وجود داره که باید کم بشه و او به طب ما برابر نیست یا به طب عده دیگری برابر نیست، یا اسلام نمیتونه دولت مداری کرده، نمیتونه دولت بیاره، در حالی که اسلام در ابتدای مرحله که مهاجر بودن پیامبر گرامی اسلام، همه میدانیم تاریخ که حکومت درست شد، نظام درست شد، ارتش درست شد و یک ارتش منظم باعث فتح جهان شد و نیمی در 50 سال اسلام
بیشترین بخش های جهان رفت کرد و کشورهای بزرگ و بالاخره امپراتورهای بزرگ همچنان. حالا به همه حال اشاره بود به بیشتر از این نمیریم. اما اسلام ختمش اسلامی خود را طرح‌ریزی کرد و ساخت و در راه پیاده کردن و دعوتش گام برداشت. استاد از کرسی بزرگ علم و حکمت و دانشگاه بلند شده بود. رهبری کاریزماتیک به قول بسیاری که از بین مردم بلند شده باشه یا برخوردار از یک سواد اکادمیک و علمی و دانشگاهی نباشه نبود. استاد بسیار منظم و دقیق و پیشرفته تمامی مراحل کسب دانش را پشت سر گذاشته بود و به این مقام ها رسیده بود، یعنی به مقام کرسی دانشگاه. یادم هست که ما در سال 1350 باید باشه، 51 همین حدودا بود که آقای توفیقی حاصل میشد در دپارتمنت فلسفه خدمت استاد میرفته و با استاد صحبت میکردیم و بسیار از صحبت های اون وقتی که تا حالا امکان داره که نزدیک به 50 سال گذشته باشه هنوز هم بیاد داریم و سبب رهنمایی ما شد. یعنی استاد هنوز در کرسی فلسفه و در کرسی حکمت بود و فلسفه را در حالی که در گذشته تاریخ مطالب زیادی آمده که رد شده و یا قبول نکردم یا عیده اون فلسفه را به اصطلاح کفر دانستن و فکر کردن که دعوت به کفریات، البته بیشتر توجه به فلسفه یونانی بوده، اما استاد سند ماسترای خود در حکمت و در فلسفه و بالاخره در علوم گرفت و همه حال هدفی بود که استاد از کرسی دانشگاه بلند شده بود، رهبر آگاه بود و رهبر تحصیل کرده و دانشگاهی بود. به این خاطر هم بود که تا آخرین مرحله، یعنی تا آخرین لحظات زندگی خودش، مردم به او احترام خاصی از جهات مختلف قائل بودند. استاد طوری که یادآوری شد توانست در مسیر مبارزات آزادی بخش خودش، چی در دوره هجرت بود، تنها حتی در دوره هجرت اکتفا بودن و ماندن و ساکن بودن در شهر پیشاور را هم نپذیرفت، بلکه سفرهای فراوانی انجام شد و این سفرها برای استاد ربانی دستاوردهای فراوانی داشت، حتی برای معرفی قیام مردم بران و مزدوران داخلیشون انجام می دادن بسیار مفید بود. درسته با تبلیغات می شد ولی هنوز زمینه تبلیغات گسترده وجود نداشت. حتی اخباری که چاپ می شد به سختی اون چند شماره معدود که در بین کمپا هم کفایت نمی کرد، در کمپای مهاجرین، چی جایی که مثلا پایگاه رادیو داشته باشه یا در مقامات بلندتر بتوانه دسترسی پیدا کرده با اونها باشه، نه. استاد در این مرحله بعد از پیروزی که جزئیاتش را انجینر صاحب گفتن، بعد از پیروزی ملت مسلمان افغانستان، دومین رئیس جمهوری بود که انتخاب شد و تمام شرایط ختمش اسلامی خود را تطبیق کرد. همه می دانیم که زیربناهای اساسی حکومت اسلامی بر اساس شوراست و امرهم شورا بینهم. شورا اساس و اصل تشکیل تدوین قانون و تشکیل حکومت است، نه که به فکر مانند ای که فکر کنیم که یک کسی جرگه به اطراف خودش دایر کنه، از حزب خودش، از گروه خودش، حتی از قوم و قبیله خودش افراد بخواه، مانند لوی جرگه هایی که در طول سالیان متمادی در افغانستان دایر شده و رئیس جمهورا و سیاست مدارانی که فقط به متکی به زور بودن و متکی به انحصار بودن، اونها در بین مردم خود در بین قوم خود انتخاب شدن. اما برعکس استاد شورا رو دایر کرد. در شورای قیادی که دایر شده بود همه رهبران تنظیم ها حضور داشتن، همه تا آخر در کنار استاد ربانی بودن، استاد ربانی تنها نگذاشتن. در انتخاب استاد ربانی هم شورای حل و عقد در اون شرایط دشواری که ما و شما داشتیم، متاسفانه شرایط ما در شرایط اولیه
بسیار بسیار سخت و دشوار بود و تعبیرات و توصیفات و تفصیلات خاص برای بسیاری از کشورهای بیرونی و حتی حلقه های دیگر موجود بود که اونها هم فکر میکردن که آید از این مسئله چی در بیاید و چی بیرون خواهد آمد. شورای اهل وقت دوستان عزیز در 3 دسامبر 1992 استاد به عنوان نخستین و یا بگیم دومین رئیس جمهور رسمی حکومت مجاهدین در افغانستان انتخاب کرد. در همون شرایط و در همون بیبوهه به اصطلاح استراب و استرار و جنگ و زد و خورد تبن بعد از یک شکست یک ابرقدرتی بزرگ و 1.5 میلیون کشته و شهید زیادتر و یا کمتر و میلیون ها میلیون انسان آواره، خب تبن اینا تا باز بگردن اینا تا جا به جا بشن حکومتی که به صورت کامل پاشیده شده بود و هیچ چیزی به او باقی نمانده بود، حکومتی که در 15 سال و یا بیشتر در اختیار کمونیستا بود، در اختیار اتحاد جماهیر اشتراکی شوروی بود، اونها بودن که به هر جهتی که میخواستن حکومت سوق میدادن، قانونمند میکردن. هزاران هزار مشاور روسی در سلولهای دولت جابجا بودن و حتی میادم است که در دوره ما در دوره مجاهدین کنفرانس وزرای فرهنگ اسلامی در سوریه بود. در اونجا برادرانی که در سفارت افغانستان قبلا سفارت مرکزی در اردن بود ولی در دوره روسا سفارت را از اردن آورده بودن به سوریه به خاطر تمایلاتی که نظام فرتوت سوریه به روسا داشت و روسا هم در اونجا نقشی اساس و نقشی قوی داشتن و هم به نسبت اینکه معذوراتی هم وجود داشته اسرائیل به صورت کامل تکه از بدن امریکا بود و اینها هم دیگر رای نداشتن، یک واقعیت بود. ولی به همه حال بس به او وارد نمیشه، اصلا بس ما این بود که همون برادران ما گفتن که ما کاغذ مصرف یومیه رو میرین سفارت روسیه میاره. یعنی روس ها به این پیمانه به اینها سخت گرفته بودن و زیغ گرفته بودن که حتی مصرف کاغذ داخل اینمی چیزی رو برام سفارت افغانستان از اونجا می آوردن. ولی به همه حال مشکل همین بود. عزیزان من می خواهم که یک مطلب در ارتباط با قضایای امروزی و فعلی که در شهر کابل جریان داره هم بیان کنم. فکر می کنم که وقت ما زیاد نمانده، کم مانده، مطالب زیاد بیان شد و مطالب دیگری هم هست که فرصتش نیست که بیان بشه. استاد طوری که میدانیم ما و شما اینجا سب یادآوری کردن، بالاخره در آخرین لحظات زندگی خودش در منزل خودش، پیرمردی که سالهای سال در راه خدا مبارزه کرده بود و در گوشه کار خود مشغول بود، توسط تروریست پرورده ارتش پاکستانی به شهادت رسید و بدنش تک تک شد و اونهایی که افکار باطل و پوده و پوسیده را در مخیله ایشان می پرورانیدن برای انحصار قدرت اونا فکر میکردن که بلی با برداشتن یک نفر میشه ما به تمام خواسته های خود برسیم، در حالی که خیال باطل است. تاریخ نشان میده که هیچ گاهی برداشتن یک فرد فردی مانند استاد ربانی که سالهای سال مبارزه کرده، 50 سال در جبهه مبارزه بوده و با آگاهی و با فهم خاص وجود داره، این موضوع حل میشه. اما برعکس اونا کار خراب دارد. عزیزان و بزرگواران باید درس کنم که امروز بعد از این تحولی که البته این تحول نمیفهمم که میتوانیم این تحول گفته یا باید این تنزل بگیم که در کشور ما ایجاد شده، طالبان در 2 جبهه خارج از تشکیلات خودشان و با یعنی با جبهه مقاومت که البته باید درس کنم که مقاومت هم به اثر انحصار، بر اثر نظامیگری، بر اثر بسته کردن دروازه گفتگو، بر اثر انحصار مردم، معاصره شهر، بسته کردن آب، بسته کردن نان، خاموش کردن برق و روشنایی، بر اثر چنین فشارهایی در داخل طبیعتا مردم ناراضی میشن و مقاومت میکنن برای زندگی خود.
تسلیم بلا قید و شرط نمیشن. خب همین مردمی که مجبورن برای دفاع از خود، اینا گفتن که بیایم گفتگو کنیم، یادتان هست؟ ولی از طرف مقابل طالبا گفتن که نه، حالا وقت گفتگو گذشته. اما تاریخ نشان میده شیوه مبارزه در تمامی ابعاد تاریخ نشان میده که هیچ وقت دروازه گفتگو بسته نمیشه. این حرف حرفی مبالغه آمیز و حقیقت نیست. در حالی که دو جبهه در برابر هم دیگر صف کشیده و استاده هستن، همون لحظه میتونن سلاح را به زمین گذاشته با هم دیگر گفتگو کنن و دوست بشن. اما یا گفتن نه، حالا چون این حرفی گفتن و بسته کردن دروازه گفتگو و دعوت کردن به جنگ و دعوا و تفنگ مسلم است که چی نتیجه به بار میاره. یه امری طبیعی، نتیجهش مشخصه، دعوت به آتش. نمیدانیم که این مفکوره از چی جهتی به طالبان ایجاد شد. آیا تاثیر حمایت و وعده های حامیان خارجی بود و یا طرف مقابل خود بسیار ناچیز و کم محاسبه کرده بودن؟ اما نشد، جنگ ادامه پیدا کرد. این بعد یادآوری کنم که ما طرفدار جنگ نیستیم، هیچ نخبه در افغانستان طرفدار جنگ نیست. جنگ نباید صورت بگیره، ولو که جنگ بر دیگران تعمیل میشه، اونها از خود دفاع میکنن. دفاع یک امر طبیعی هر موجود در روی زمینه و هر کس در دفاع قرار داشته باشه این امر طبیعی است که بر حق. اونجا کار نشده، اونها میخوان از گروهی که مسلطه بر تسلط اونها خود به خود اونها اعتراف کردن. اونها میگوین که شما باید در این کشور به انحصار قومی، به انحصار گروهی، به انحصار قبیله دست نزنین. شما حالا فعلا کابینه شبه نظامیان طالب تشکیل کردن، شما باید کابینه ای تشکیل کنین که در او تمامی اقوام جامعه، تمامی مردم جامعه به نوعی از انها سیمای خود در این آینه ببینن. اما اونها برعکس کردن، حقوق مردم در نظر نگرفتن و گفتن که ما میخواییم از طریق گفتگو برای تأمین صلح، تأمین عدالت و حکومت فراگیر و آسانترین راه، راهی ایجاد صلح و صلح پایدار و ختم جنگ، آتش بس و گفتگوست. ما به هیچ وجه طرفدار جنگ نبوده و جنگ را به نفع کشور و مردم خود نمیدانیم. سپس باید با و گفتگو گشوده شود و به صلح بیندیشیم و در کنار صلح به ادای مسئولیت های خود و حقوق مردم خود، خصوصا طبقه زن، باید بپردازیم. عرایض ما همیست که بله، اگر ما امروز هم همین لحظه هم آتش بس کنیم و جهان از ما میخواهد آتش بس کنیم و خود ما عقل سلیم حکم میکنه که در این جامعه دیگه هیچ زمینه برای جنگ نیست. عزیزان و بزرگان، عرایض ما همیست منتها یک دو بیت مز مرثیه که استاد ربانی مرحوم شهید سروده بودم، اگر اجازه انجینر صاحب باشه و وقت مانده باشه همین چند بیت رو بخونم. بفرمایید. بفرمایید. در صفات استاد حرفا بسیاره. سنگ هم به ناله و کوه هم به جنب و جوش، از بس که آه و شیون و شور و فغان گذشت. در کارزار معرکه جنگ و فکر صلح، تیری اجل ز شست قضا بی گمان گذشت. استاد ما و پیر خردمند ملک و دین، استاد ما و پیر خردمند ملک و دین، چون برق پرفروغ از این خاکدان گذشت. پاداش جهد و صبر و قناعت شهادت است، پاداش جهد و صبر و قناعت شهادت است. همچون شهیدی صلح بباید ز جان گذشت. آن کوی حلم و اسوه تقوا و معرفت، البته در صفات استاد ربانی حرف زیاده، ما در متن حرفا نگفتیم چون در این شعر آمده. آن کوی حلم و اسوه تقوا و معرفت، در راه حق از سر جان و جهان گذشت. با کمال سپاسگزاری از جناب انجینر صاحب و گردانندگی ایشان که وقتی زیاد دادن و همچنان حضور و اساتید و بزرگانی که وقتی ایشان خدا کنه زیاد نگرفته باشون، امیدوارم که الله روان استاد ربانی و شهدا را در ملای علا شاد بگردانه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک جهان تشکر از شما جناب سید اسحاق دلجو حسینی، ادیب، نویسنده، شاعر و وزیر پیشین اطلاعات و فرهنگ دولت اسلامی افغانستان.
که خیلی زیبا صحبت کردید، نکات خیلی مهمی را شما یادآوری کردید که استاد ربانی چیزی که کم داشت شهادت بود که آن هم نصیبشان گردید. استاد ربانی با افکار تازه از کشور مصر دوباره به وطن برگشت و در بخش فلسفه اسلامی تدریس می نمود و در بعد مقاومت هم گفتن که مقاومت معنیش این است که مبارزان تسلیم تمامیت خواهی نمی شوند. درب گفتگو و مذاکره هرگز بسته نمی شود و همیشه باز است. در صورت که جنگ تحمیل شود مقاومتگران از خود دفاع می کنند. کابینه اعلان شده هم همشمول نیست. از شما یک جهان تشکر.